الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. و در سلسله علاجهای شرعی که ما برایتان چندی را ذکر کردم و از جمله آخرین در جمله که ما دیروز ذکر کردم مقال ربکم ادعونی استجب لکم، از جمله تدابیرهای شرعی یا مطالبات شرعی که باید ما را در قبال مصائب و در قبال مشکلات و بیماری ها و امراض وبایی باید پورا بکنیم، او عبارت از استعانت و طلب مدد با وسیله اقامه نماز است. باید ما با قائم کردن نماز از پروردگار خود استعانت طلب بکنیم تا اینکه پروردگار یه مشکل و یه امراض را که بر ما لاحق شده دور بکند. و خاطر که نماز و بخصوص نماز تهجد قیام اللیل، وقتی که یک انسان و یک شخص نمازی است و متهجد است، شب ها قیام میکند و در دربار پروردگار خود حاضر می شود، با او راز و نیاز میکند، هر مشکل برای بنده به ذریعه نماز و نماز تهجد و آسان می شود، به خاطر که میگویند صلاة اللیل مطردة للداء من الجسد، که نماز شب یه دور کننده است بیماری ها را از بدن انسان. ظاهر است که ما وقتی که شبها اگر الله متعال توفیق بدهد و قیام اللیل بکنیم، الله متعال برای ما توفیق بدهد و خودش این بیماری های ما را دور میکند و پریشانی های ما را دور میکند. آدمی جمله یکی از تدابیر شرعی تصدق فی سبیل الله است. انسان وقتی که مشکلات برایش میآید، پریشانی در ذات خود، در جسدش، در اموالش و یا در اولادش و یا در جامعهش و یا مصیبت در دینش، باید او صدقه بکند. قسمی که نبی صلی الله علیه وسلم فرمود داو مرضاکم بالصدقه، فرمودن که شما بیماری ها و مرض هایتان را با دادن صدقه علاج بکنید. و از همین جمله یکی ما ذکر کردیم، از همین جمله یکی تدبیر شرعی یا مطالبات شرعی، از جمله اسبابهای شرعی یکی است که هر کسی امکاناتی دارد باید صبح وقت سحری بالخصوص در این ماه مبارک رمضان 7 دانه خرما را بخورد، خصوصا اگر پیدا بکند عجوه. همچنین به ذریعه نوشیدن عسل خود علاج بکند و با استفاده از حبت سودا یا سیادانه که شما میگوین از او باید استفاده شود. همچنین التزام و دوام بر طهارت شرعی، یعنی 5 وقت باید ما طهارت بکنیم، یعنی وضو، و خصوصا در استعمال آب در بینی، استنشاق و مزمزه باید از اینا ما کوشش بکنیم که مسلسل اینها را انجام بدیم. و الله سبحانه و تعالی ما را از شر و شرور و از مشکلات که ما امروز لاحق حال ما شده و دامنگیر تمام دنیا شده، الله متعال ما را از نجات بدهد. از الله دعا میکنیم که برای ما توفیق بدهد و برای ما را هدایت بکند و مشکلاتی که امروز به دنیا لایق شده و خصوصا به عالم اسلام و بالاخص در افغانستان عزیز ما آمده، و از الله متعال دعا میکنیم عالم اسلام را و تمام مسلمان ها را و بالاخص مردم افغانستان را از مرض وبایی و از مشکلات حفاظت بکند و این مشکلات از وطن عزیز ما و از عالم اسلام دور بکند و به طرف کافره روان بکند، چون که کافره مستحق عذاب است
ما مستحق عذاب نیستیم. الله سبحانه و تعالی ما را از این عذاب ها نجات بدهد و از این مشکلات ما را حفاظت بکند و اسلام عزیز حفاظت بکند. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وصلى الله تعالى على محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.